80% از بچه‌ها مدرسه رو دوست دارن و 20% مدرسه رو دوست ندارن و ازش متنفرن. البته این نتیجه تحقیقی هست که سال 2023 در انگلستان انجام شد. تحقیق مشابهی تو چند کشور دیگه انجام شد و نتیجه خیلی متفاوته. در آمریکا، ژاپن، چین و استرالیا این تحقیق تو سالهای گذشته صورت گرفت و آمارها نشون میده تقریبا 60% از بچه‌ها مدرسه رو دوست ندارن، حوصله‌شون سر میره و یا متنفرن. من میخوام در مورد این آمار و ارقام با هم صحبت بکنیم و در انتهای ویدیو راهکار میدم برای اینکه بچه‌ها مدرسه رو بیشتر دوست داشته باشن و تو این فضا حداقل اینه که حوصله‌شون سر نره و متنفر نباشن. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم دیگه دلایل اینکه بچه‌ها از مدرسه خوششون نمیاد رو بررسی بکنیم و در انتهای ویدیو هم حتما راهکار میدم برای اینکه این فضا قابل تحمل تر باشه برای بچه‌ها. اولین و مهمترین علت اینه که بچه‌ها تو این فضا اضطراب دارن، یعنی نگرانی و دلشوره هایی دارن. حالا کلاس اول یا دوم ما اسمش رو میذاریم اضطراب جدایی، یعنی موضوع جدا شدن از مادر هست که منبع عاطفی اصلی هستش. یه نکنه هایی تو ذهن بچه میاد، یه نگرانی هایی مثل اینکه مثلا نکنه مامان یادش بره دنبالم بیاد، نکنه اینجا نتونم با کسی دوست بشم و ارتباط بگیرم، یه همچین چیزایی و باعث اضطراب میشه. ولی به طور کلی سالهای دبستان سطح اضطراب تو بچه‌ها نسبتاً بالاست. مثلا یه پژوهشی سال 2023 انجام شد توی استرالیا و نشون داد که بچه‌های دبستانی، نه فقط کلاس اولی‌ها، بچه‌های دبستانی تقریباً 30%شون اضطراب دارن برای رفتن به مدرسه یا هفته‌های اول. پس یکی از مهمترین علت‌ها اضطرابه. مثلا تو کلاس سوم، چهارم یا پنجم و ششم بچه‌ها هنوز اضطراب دارن از محیطی که میخوان واردش بشن، از کلاس جدید، معلم جدید، اینکه شاید دوست نتونن پیدا بکنن و اتفاقای این چنینی. پس یکی از علت‌ها و مهمترین علت اضطراب هست. علت دیگه ای که بچه‌ها مدرسه رو دوست ندارن یا شروع کردن مدرسه حال خوبی بهشون نمیده، ترس از موقعیت‌های اجتماعی هستش. یعنی توی مدرسه به عنوان یه محیطی که بعد از حالا تعطیلات تابستون یا برای اولین بار میخوان واردش بشن، یعنی کلاس اولیه‌ها، ترس و نگرانی دارن که نکنه اونجا نتونن ارتباط بگیرن. معمولا در مورد بچه‌هایی که ارتباط رو خیلی بلد نیستن، مهارت‌های ارتباطیشون ضعیفه یا خجالتی هستن، این ترس و نگرانی وجود داره. علت بعدی تجربه‌های منفی هستش که تو مدرسه سالهای قبل داشتن. حالا این میتونه در مورد بچه‌های دوره اول یعنی دبستان، راهنمایی یا حتی دبیرستان باشه. تجربه‌های منفی مثل اینکه مثلا مدرسه سختگیری هستن، معلم سختگیری سال قبل داشتن، یا توی مدرسه خیلی از بچه‌ها متأسفانه نمیتونن دوست پیدا بکنن، تنها هستن، یا جو بعضی از مدارس خیلی رقابتیه و بچه داره استرس زیادی رو تحمل میکنه، شاید تحت تاثیر اون، یا فشار درسی زیاده، یا گاهی وقتا یه اتفاقی میفته که بچه احساس ناامنی میکنه. اینا علتایی هست که میتونه تجربیات منفی سال قبل باشه و بچه ما الان امسال دیگه تمایلی نداره حالا یا مدرسه بره یا طی سال تحصیلی همش گله و شکایت میکنه و میگه که نمیخواد مدرسه بره و مدرسه براش حوصله سربر شده. علت بعدی پاداش‌های بیرون از مدرسه است. مهمترینش هم این فضای اینترنت، گوشی‌های موبایل یا آیپدی هستش که دست بچه‌ها هست و وقتی تمام وقت یا بدون محدودیت تایم زیادی رو با اینها میگذرونن، ما میدونیم که سروتونین و دوپامین زیادی داره ترشح میشه. پس این میتونه باعث بشه که بچه‌ها از مدرسه دلزده بشن. علت بعدی که باعث میشه بچه‌ها مدارس رو دوست نداشته باشن یا حوصله‌شون سر بره، تایم طولانی بعضی از مدارس. معمولاً مدارس خصوصی تایمشون طولانیه و واقعاً دلیلی نداره که یه بچه 8، 10 یا 11، 12 ساله بخواد بیشتر از 4-5 ساعت تو محیط آموزشی باشه. گاهی وقتا مدارس خصوصی تا 8 ساعت یا حتی بیشتر تایم بچه‌ها رو میگیرن. درسته درس‌های فوق‌العاده و هنری و ورزشی هم هست، ولی تایم زیادی از بچه‌ها میگیره و میتونه یکی از دلایل باشه. مورد بعدی کمخوابی هستش. متاسفانه به نظر میاد که این اتفاق بعد از کووید پررنگ‌تر شده. خیلی از کشورها و خانواده‌ها تایم خوابیدن شبشون خیلی دیر وقته. به همین واسطه صبح بچه‌ها نمیتونن خوب به موقع بیدار بشن. البته در کنار اینکه خب باید حتما رعایت بکنیم وقتی بچه دانش آموزی داریم شب به موقع بخوابه دانش آموزمون که صبح بتونه راحت‌تر بیدار بشه، بعضی از مدارس هم تو بعضی از کشورها صبح خیلی زود شروع میشن. مثلا خیلی زودتر از 7 صبح بچه باید توی مدرسه باشه. این هم میتونه باعث خستگی یا دلزدگی بشه.
علت بعدی مدارس خاص هستند. مدارسی که برای گرفتن دانش آموزا امتحان ورودی دارن یا برای دانش آموزان به اصطلاح باهوشتر و تیزهوش هستش. این مدارس درس هاشون خیلی با سختگیری هست. معلم های چارچوب ها و قوانین سختی رو برای بچه‌ها معمولا اعمال میکنن. درس های اضافه تر از درس هایی که سیستم آموزش پرورش در نظر گرفته برای بچه‌ها دارن. معمولا مدارس جو رقابتی زیادی هست، استرس تو بچه‌ها بالاست و این به مرور باعث دلزدگی میشه. میتونه یکی از علت‌ها باشه که بچه ما دیگه نمیخواد مدرسه بره. و مورد آخرم بی انگیزه شدن نسبت به درس و تحصیل هست. این اتفاق تقریبا تو دنیا داره میفته و بچه‌ها الان کمتر به موضوع درس اهمیت میدن. یعنی موضوع درس و دانش و کتاب و تحصیل اون جایگاه و اون ارزشی که داشت سالهای قبل یا دهه‌های قبل انگار داره تو بعضی از کشورها جایگاه خودش رو از دست میده. این رو باز هم تحقیق‌ها و پژوهش‌ها نشون میدن. پژوهشی که 2-3 سال پیش توی آمریکا انجام شد، توی بچه‌های دبستانی بین 8 تا 12 ساله 30% گفتن میخوان یوتیوبر بشن و دلیلشون هم این بود که چون نیاز نیست تخصص داشته باشیم و دانشگاه بریم و میتونیم درآمد خیلی زیادی داشته باشیم. مواردی که خدمتتون گفتم 8 تا از مهمترین علت‌هایی بود که بچه‌ها مدرسه رو دوست ندارن، ازش متنفر میشن یا دلزده شدن از مدرسه. و الان می‌خوایم بریم سراغ راهکارها، ببینیم با هم دیگه چه کاری میتونیم انجام بدیم که این فضا رو دوست داشتنی‌تر، جذاب‌تر و قابل تحمل‌تر برای بچه‌ها بکنیم. قبل از اینکه راهکارها رو بگم ازتون یه خواهشی داشتم و اونم اینه که اگر ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لطفاً لایک کنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه. اینطوری هم میتونید از ما حمایت بکنید، هم شاید این ویدیو برای کسی مفید باشه. پیج ما رو هم به آدرس همراز.روانشناسی تو اینستاگرام میتونید دنبال بکنید. محتوای متفاوتی نسبت به یوتیوب داره. و بریم سراغ راهکارها. اولین و مهمترینش گفتگو همراه با همدلیه. یعنی توی فضای صمیمی با بچه‌مون صحبت بکنیم. پس اگر داره میگه که من مدرسه رو دوست ندارم یا دیگه نمیخوام برم مدرسه، به جای اینکه باش مخالفت بکنیم و برخورد بدی یا پرخاشگری داشته باشیم، خیلی همدلانه باهاش باشیم و بهش بگیم که بیا راجبش با هم صحبت بکنیم، چی تو رو داره ناراحت میکنه. راجب اهدافش صحبت بکنیم بسته به سن اون بچه و شرایطی که توی خونه ما هستش. راهکار بعدی اگر اضطراب داره علت اضطراب رو پیدا بکنیم. نگرانی بچه ما چی هست؟ آیا نگرانی اینه که مثلا امسال هم مثل سال گذشته دوست پیدا نکنه و تنها باشه؟ و خیلی مهمه یادمون باشه جزو پدر مادرایی نباشیم که بگیم مدرسه میری درس بخونی، مگه میری اونجا با دوستات بازی کنی؟ بله، از یه سنی واقعا دخترها و پسرها میرن که دوستاشون رو ببینن، درس هم بخونن. این موضوع خیلی مهمه. یا اگر بچه‌ی ما موضوع دیگه ای داره نگرانش میکنه، موضوعی که مثلا دوستاش سال قبل براش ایجاد کردن یا ارتباط نمیتونه با معلم‌ها بگیره یا درسی براش سخته، مثلا درس ریاضی رو میگه سخته. خب خیلی از پدر مادرها معمولا میگن که این همونیه که ما خوندیم دیگه، باید بخونی دیگه، من نمیتونم برات کاری بکنم. این مدل گفتگو ارتباط رو قطع میکنه و به زودی بچه‌های ما شاید دیگه مدرسه نره، ادامه نده. در صورتی که ما میتونیم با گفتگوی صمیمی و همراه با همدلی مسیر رو به سمتی ببریم که بچه‌مون درس و مدرسه رو هم ادامه بده. راهکار بعدی اینه که اگر اضطراب داره 2 تا مهارت رو حداقل بهش یاد بدیم. یکی این که بهش بگیم هر وقت که اون افکار نگران کننده اومد توی ذهن، دلشوره و اضطراب اومد، همراه با دم و بازدم دستات رو جمع بکن و باز بکن. یعنی دستات رو جمع بکن و نفست رو نگه دار و همراه با بازدم دستات رو باز بکن. اینطوری فکرش یه ذره تمرکز و فوکسش میاد روی تنفسش و عضلات دستش و دلشورش میزانش میاد پایین کمی. مهارت بعدی هم اینه که بهش بگیم برای هر فکر منفی که میاد 1 یا 2 تا جایگزین مثبت هم بذار خودت. هر نگرانی که اومد 2 تا فکر خوب هم جایگزینش بکن. کار دیگه‌ای که خوبه انجام بدیم اینه که به معلم بچه‌مون خصوصا تو سن دبستانی، مخصوصا از کلاس اول تا سوم اطلاع بدیم. خیلی وقتا معلمایی که حرفه‌ای هستن، به اصطلاح کاربلد هستن، مسئولیت پذیرن، حمایتگرن، مهربون هستن، به راحتی مسئله رو برامون حل میکنن. یعنی کافیه به اونا اطلاع بدیم که بچه مثلا چند وقتیه حالت دلزدگی داره، صبح راحت بیدار نمیشه، مدرسه دیگه براش جذاب نیست. معلم بررسی میکنه ببینه تو
تو چه گروه دوستی میتونه بذاره، چه مسئولیتی میتونه بهش بده و ارتباط و کانکشنش رو بهتر میکنه و حتما کمکمون میکنه. مورد بعدی اینه که حساس به تکالیف نباشیم. خیلی وقتا این دلزدگی و خستگی بچه‌ها به خاطر اینه که من و شما روی هومورک بچه‌ها خیلی حساسیم. این باعث دلزدگی میشه. مورد بعدی، من به اصطلاح میگم پشت صحنه یه کارایی انجام بدیم. مثلا با بچه‌هامون وقتی می‌خوایم رفت و آمد داشته باشیم با خانواده‌های دیگه، خانواده‌هایی رو انتخاب بکنیم که درس و دانش و کتاب براشون ارزشه. آدم‌های موفقی که اهل مطالعه هستن. این یه الگو هست برای بچه‌های ما، یعنی مستقیما هم نیاز نیستش که دیگه در مورد ارزش درس و تحصیل و دانش باهاش صحبت بکنیم. مورد دیگه اینه که برای موفقیت‌های تحصیلیش حتی بعد از سن دبستان گاهی براش یه هدیه‌هایی بگیریم، یه جایزه‌هایی رو بهش بدیم. و مورد بعدی اینه که خیلی درس برامون موضوع مهم و پر اهمیتی نباشه. قبول دارم که میتونه اهمیت بالایی داشته باشه، ولی الان عرض کردم خدمتتون ارزش ها متفاوت شده، ما نمیتونیم برخلاف نظر بچه‌هامون نظر بدیم. پس خیلی تمرکز و فوکسمون روی درس نباشه و نشون ندیم به بچه‌ها که این موضوع برای ما اهمیت بسیار زیادی داره و در کنارش واقعاً به بچه‌ها نشون بدیم که مهارت‌های دیگه تو هم برام مهمه. مثلا اینکه میتونی ارتباط برقرار بکنی، اینکه میتونی حل مسئله داشته باشی، اینکه میتونی کنترل خشم یا استرس داشته باشی، دوست خوب پیدا بکنی، اینا برای ما خیلی مهمه و ارزش داره. و در انتهای ویدیو با هم ببینیم که چه کارهایی رو اصلا انجام ندیم. مهمترینش اینه که اصلا تهدید نکنیم. دیگه دوستت ندارم، مثلا به یه بچه دبستانی میگیم اگه ندی دیگه دوستت ندارم. اینطوری نباشه. یا بچه‌هامون اگه بزرگتر هستن تهدیدشون نکنیم که مثلا از چیزی محرومشون میکنیم. این کار باعث میشه که اگر دلیل نرفتنش اضطراب هست، سطح اضطرابش هم بره بالاتر. پس تو همون به اصطلاح مرحله‌ای که گفتم با گفتگوی صمیمی و همدلانه وارد بشیم و ببینیم که اصلا علتش چی است، باهاش گفتگو بکنیم. مورد بعدی اینه که مقایسه نکنیم. ببین خواهرت داره میره، ببین پسرعموت چقدر تازه مدرسه رو دوست داره. این هم باعث میشه بچه‌ها با اون بچه‌ای که داریم مقایسهشون میکنیم ارتباطشون خراب بشه، هم باعث میشه بچه ما احساس بی‌کفایتی و نالایقی بکنه. این حس ناخوشایند رو ما میتونیم با مقایسه کردن به بچه‌ها منتقل بکنیم. و موضوع بعدی اینه که بی اهمیت جلوه ندیم. یعنی اینکه ما بگیم خب حوصله‌ات سر میره که بره، منم حوصله‌ام سر میره، مدرسه رو باید رفتی که پارک که نمیری که خوش بگذرونی، مهمونی که نیست، یا معلمت داد زده خب داد بزنه، معلم منم داد میزنه، نمیری که مهمونی، قرار نیستش که اونجا مامان بابا بیان نازت بکنن. معمولا این جمله ها رو میگیم. اینا کمکی نمیکنه. واقعا اگه بچه ما مشکلی توی مدرسه داره، سعی کنیم با اون گفتگویی که عرض کردم خدمتتون توی فضای صمیمی و همدلانه مشکل رو پیدا بکنیم. چرا میگه نمیرم؟ چرا فضای مدرسه رو دوست نداره؟ فشار درسی روشه، با معلمش ارتباط نگرفته، مشکل چیه؟ واقعا کمکش بکنیم که مشکلش رو پیدا بکنه. و ویدیویی هم که داره بهتون پیشنهاد میشه دقیقاً رو همین مهارت من صحبت کردم. اینکه چطور بتونیم با بچه‌هامون توی فضای صمیمی و همدلی صحبت بکنیم. این مهارت خیلی کاربردیه. حتی تو ارتباط با همسرمون، تو ارتباط‌های شغلی و کاری هم میتونه به ما خیلی کمک بکنه. متشکرم از اینکه ویدیو رو تا انتها همراه من بودید. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.